درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم. در مورد نقش ژن در توانایی‌های انسان می‌خوایم صحبت کنیم. ما قبلا در این زمینه برنامه داشتیم، ولی به هر حال یه مطالب جدیدی در این برنامه عنوان خواهد شد. میریم پیش دکتر نوذری گرامی تا یه بار دیگه با هم بررسی کنیم، ببینیم واقعا ژن و ذات، اون چیزی که از پدر و مادر ما تو دی ان ای ما به ما میرسه، چقدر تاثیر داره در توانایی های ما. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان شما، به ویژه در ایران و در افغانستان و در تاجیکستان. بله، به همه خاطر فارسی اینکه زبان. به لطف شما پیام های از اونجا داشتم و یکی از چه خوب. هم بله میهنانمون واقعا در افغانستان بله گله کرده بودند که چرا شما از ما یک یادی نمی کنید. همزبانان ما در واقعا ایران بزرگ. بله خوشحالم که در همیهنان خدمت شما یعنی هستم. حالا ما با شهرام سنجابی گرامی یه سری برنامه داریم. اینا مثلا 150 سال پیش این قسمت ها رو از ایران جدا کردن، تاجیکستان، افغانستان. و این اسم افغانستان هم باز یه اسمی که توسط انگلیسی ها گذاشته، اسم اصلی اون منطقه آریانا بوده. آریاناست. و بعدم حالا به هر حال این مردم واقعا من که به صورت هم میهنم میدونمشون واقعا، دقیقا هیچ دقیقا تفاوتی با هم نداریم. حالا ما اتفاقا تو همین برنامه ما بارها با هم صحبت کردیم که اصلا بی‌معنیه که مردمی که هزاران سال توی این منطقه زندگی کردن تو شما بخوای بگی که او نه اینا با اونا فرق دارن، چون اینا مثلا تو این منطقه زندگی میکردن یه جور آدمای دیگه هستن، اونا تو اون منطقه، مخصوصا که اینقدر ما هم از نظر فرهنگی مثل همخوانی داریم، ریشه فرهنگی مشترک داریم همون. بگذاریم بریم سراغ بحث امروزمون. واقعا این که ما، خب شما اصلا بیولوژیست هستین، بهتر از هر کسی میتونیم به ما بگیم که واقعا ژن، اون چیزی که در دی ان ای ماست، چقدر در توانایی های ما نقش داره، چقدر در این که مثلا بریم راجع به ورزش صحبت کنیم. اینی که مثلا یه کسی بسکتبالیست خوب میشه، خب این واقعا چقدرش، یا مثلا تنیسور خوبی میشه، چقدرش از پدر مادرش میاد، چقدرش هم ربط داره به اون تمرینایی که میکنه، اون همتی که داره، این توانایی که پیدا کرده. میشنویم از شما. ببینید، اول در مورد افغانستان یا تاجیکستان یا ایران، این فقط کوتاه بگم که پیش از این هم گفتم، این برمیگرده به ویژه به اصل یخبندان و نیمکره شمالی و اینکه ایران بزرگ یک اقلیم مناسب داشته، آبهای شیرین، آبهای آشامیدنی، یخچالهایی که در کوههای زاگرس و البرز این آبها رو امکان پذیر می کردند، دشتزار، چمنزار، درختان میوه و این کوچندگی و این کوچندگی مردمانی هست که ما امروز به اون میگیم واقعا ایران بزرگ. در مورد استعداد یک بحث تازه رو میخوام اینجا مطرح کنم، چون اون ژن رو پیش از این با شما مطرح کردیم. بله بله بحث تازه این باشه، اصلا عنوان برنامه امروز این هست: استعدادیابی در ورزش، در علم، در سیاست. استعدادیابی در سیاست. چرا گفتم استعدادیابی؟ چون استعداد یه شکل نیست، تک شکل نیست، منسجم نیست، یونیفرم نیست، فرم های متفاوتی داره. ولی زمانی که شما از رنگ پوست صحبت میکنید، از چشم صحبت میکنید، بارها گفتم یک ژن مشخص داره، اما توانایی های ما به این سادگی نیستند و همه انسان ها توانایی هایی دارند. همه انسان ها استعدادهایی دارند، اما استعدادهای ما متفاوت هست و همیشه ما قصه خوردیم که فلانی ژن، فرض کنید بسکتبال داره، من ندارم. فلانی ژن مجتنی داره، قهرمان خوبی هست، من ندارم. میخوام یک جور دیگه این رو بررسی کنیم که همیهنان ما بدونن که همه شما توانایی هایی دارید و این استعدادها و این توانایی ها بایستی که یافت بشه، حالا چه در زمینه سیاست باشه، چه در زمینه ورزش باشه، چه در جهان علم. یک نگاه کنیم به آقای محمد نصیری و افشین گرامی. آقای محمد نصیری، قهرمان بزرگ وزنه برداری در ایران. به نظر شما اندازه قد آقای محمد نصیری چقدر بوده، افشین گرامی؟ بله
خب من تقلب میکنم شما من گفتین 1 متر و 50 سانت درسته؟ دقیقاً نه دقیقاً. یعنی خب خیلی حالا کوتاه ببینید، میشه. بله. بله ولی ببینید چندین بار قهرمان جهان المپیک شدن. خب با این قد و قواره کوچک بله. فرض کنیم که طبقه بندی ها رو ما نداشتیم. ما همیشه شاید این رو میگفتیم، اگه آقای محمد نصیری رو میدیدیم، طفلی محمد نصیری هیچ استعدادی در وزن برداری نداره. فرض کنید اگر ما در سرزمینی بودیم که تنها رشته ورزشی وزن برداری بود و شما آقای محمد نصیری رو در خیابان میدیدید، واقعا همین رو میگفتید که طفلی هیچ استعدادی نداره. اما این رشته اختراع میشه، واقعا یک اختراع هست، اما طبقه بندی میشه و آقای محمد نصیری در اون رشته وزن پایین استعداد خودش رو کشف میکنه و روی اون سرمایه گذاری میکنه. حالا یک سری بزنیم به آقای آلن پروست، قهرمان بزرگ فرمول 1 در کشور فرانسه. در سال 1985 قهرمان شد. من خاطرم هست چه قوقایی بود در فرانسه، یعنی همه جا تعطیل میشد وقتی این فرمول 1 شروع میشد. آلن پروست همه جا بود. آلن پروست 1 متر و 60 قدش هست، لاغر هست، 50 خورده کیلوگرم. اما رشته اختراع شد به نام فرمول 1. اگر این فرمول 1 اختراع نشده بود، این ماشین ها، این سرعت رفتن ها، به نظر شما از آلن پروست چگونه یاد میکردن؟ چه بسا که آلن پروست در یک جای یک نانوایی باز کرده بود، هیچ کس نمیگفت که این آدم بی‌نظیر هست، بی همتاست در این رشته ورزشی. میدونید که فرمول 1 یک نوع ورزش حساب میشه، اما از دید دیگری، چون کار هر کسی نیست. شما واسطی هماهنگی داشته باشید، ارتباط برقرار کنید، هم با اتومبیل خودتون خودرو، هم با تیم خودتون، با مکانیک ها، بسیار پیچیده است. حالا یک نگاهی بکنید با آقای دنیس رادمن. آقای دنیس رادمن قهرمان بزرگ بسکتبال هست به همراه مایکل جردن. اما به این قصه گوش کنید که چرا مایکل جردن او رو انتخاب کرد. آقای دنیس رادمن خوب دریبل نمیکنه مثل بسکتبالیست های بزرگ که خوب توپ رو زمین میذارن، نه، این توانایی رو در سطح بالایی نداره. خیلی هم خوب شوت نمیکنه، شوت زن فوق العاده ای هم نیست. اما چگونه شد قهرمان بسکتبال و مایکل جردن خواستار آمدن اون به تیم شیکاگو شد. این هم قصه جالبی داره. دنیس رادمن یک آدم خشن هست، در مناطق خطرناک ایالات متحده آمریکا رشد کرده. بنابراین اگر بهش مشت بزنید، چنگ بزنید، آخ نمیگه. یک آدمی هست که در این حال دست زدن هم داره، خشن هست. و در بازی بسکتبال قوانین عوض شدند و تیم شیکاگو نیازمند به آدمی بود که بتونه خوب خودش رو در یک پوزیشن های خاص قرار بده، ریباند بکنه، توپ رو پاس بده تا مایکل جردن کار رو تمام کنه. اگر شما به این بازیکن‌های تیم شیکاگو نگاه کنید، هیچ شباهتی به هم نداره. یکی بلند هست، یکی سری میدوه، یکی هم آقای دنیس رادمن هست. حالا همین آقای دنیس رادمن گوشواره در گوشهاش بود، حلقه‌ای در بینیش بود، تمام سر و صورت رو رنگ میزد، یک آدم عجیب و غریب. و به مایکل جردن گفتن که با این تو نمیتونیم همکاری کنیم، اهل همکاری نیست. اما مایکل جردن به خاطر اون واقعا تسلطی که داشت، یک شطرنج باز بود، به همراه مربی دنیس رادمن رو کنترل کرد و دنیس رادمن واقعا دیگه سنگ تمام گذاشت و شیکاگو برنده شدند. اما جالب هست، اگر قوانین دگرگون نشده بودن، اگر بسکتبال واقعا شبیه به یک بازی شطرنج نشده بود، احتمالا ما همیشه میگفتیم که آقای دنیس رادمن طفلی هیچ استعدادی در بسکتبال نداره و چقدر دوست داشت که قهرمان بسکتبال بشه. چرا استعداد نداره؟ چون شوت خوب نمیزنه، دریبل خوب نمیکنه، سریع هم نیست.
حالا یک نگاهی بکنیم آقای جان مکنرو، قهرمان ورزش در رشته تنیس. زمینی زندگی میکردیم که ژیمناستیک بود برای نمونه، بسکتبال بود برای نمونه و دو میدانی فرض کنید. باور کنید که همیشه میگفتیم که طفلی جان مکنرو چقدر دوست داشت که ژن و استعداد ورزش رو داشت تا بتونه به جایی برسه، اما طفلی هیچ استعدادی نداره. طبیعت یا پروردگار هیچ ژن خاصی در این زمینه به او عرضه نکرده. اما بازی تنیس اختراع میشه و در زمینهایی به ویژه سرعت توپ بالاتر هست، مانند روی چمن یا زمینهای سخت، و او به راحتی پیروز میشه. یعنی اگر فرض کنید حتی فرم زمین دگرگون بود، هنوز خاک رس بود، خاک رس بود نه چمن یا زمینهای هارد سرفیس به اصطلاح، در رشته تنیس موفق نبود به اندازه‌ای که موفق شد. یعنی میخوام به شما بگم که ما در محیطی زندگی میکنیم، بارها گفتم، که به ناگاه ما از چند 10,000 سال پیش با همین قد و قوار و این بدن شوت شدیم به قرن 20 و 21. یعنی 2 قرنی که ما به شدت شاهد اختراع ورزش‌های گوناگونی هستیم و بنابراین صحبت از استعداد کردن زیاد هم جالب نیست. صحبت از استعداد یابی بهتر هست. استعداد یابی یعنی بگردیم و استعدادها رو پیدا کنیم برای پینگ پونگ، برای تنیس، برای شنا. همه آدم‌ها توانایی‌هایی دارند، برای فرمول 1، برای اسکیت بورد، برای اسکی روی آب. همه آدم‌ها توانایی‌هایی رو دارند و به خاطر همین دوست دارم یک مثال هم بزنم از سیمون بایلز. خانم سیمون بایلز، به نظر شما قد و قواره این خانم چقدر هست افشین گرامی؟ بله خیلی کوتاه قد هست، حالا دقیق نمیدونم که چقدر هست. بله 1 متر و 42. نیمه 1 متر و 42. خب و در یک خانواده بزرگ که پدر و مادر هم نداره، پدر بزرگ و مادر بزرگ تصمیم میگیرن اون رو بزرگ کنن. این خانم پارسال تمام مدال ها رو گرفت و پیش از اون حتی بزرگترین قهرمان ژیمناستیک جهان هست. چپ و راست راحت مدال ها رو میبره. حالا شما فرض کنید که بازی ژیمناستیک هیچگاه اختراع نشده بود، اصلا ما نداشتیم. شما به این دختر خانم نگاه میکنید 1 متر و 42 قدش هست، همین، و احتمالاً همیشه هم خودش و هم دیگران افسوس میخوردن که یک دختر ناتوان به دنیا آمده، یک دختر ناتوان بی استعداد. اما بازی اختراع میشه و این آدم در این بازی استعداد خودش رو متبلور میکنه، نشون میده و یک تیمی هم، مربیانی هم این استعداد رو کشف میکنن. استعداد یابی در مقابل استعداد. امیدوارم پیام من روشن باشه افشین گرامی. ولی به هم بگید که میخوام به شما بگم که همه ما توانایی هایی داریم و در دنیای قرن 20 و به ویژه قرن 21 به قدر اختراعات متفاوتی شده در رشته ورزشی. فرض کنید شما اسکی میکنید و سپس تیراندازی. فرض کنید شما شنا میکنید یا در رشته 2 میدانی. همین 2 میدانی رو نگاه کنید افشین گرامی. اونهایی که 200 متر و 200 متر رو راحت برنده میشن امکان نداره 2,000 متر و 5,000 متر رو برنده بشن، امکان نداره. و اونهایی که 2 ماراتون رو برنده میشن یا 10,000 متر امکان نداره 200 متر رو برنده بشن. یعنی خود رشته 2 میدانی هم به قدری طبقه بندی شده که واقعا استعداد در دویدن یعنی چی؟ استعداد در دویدن یعنی چی؟ و به خاطر همین آغاز برنامه گفتم که استعداد تک شکل نیست، تک ستاره نیست. و بعد یادمونم باشه که فرگشت ما، بدن ما مربوط میشه به هزاران سال، کار 1 سال و 2 سال نیست. فرگشت برمیگرده به میلیون ها سال حتی. و افشین گرامی یک پرسش دارم از شما. آیا گذشتگان ما فرض کنید 80,000 سال پیش تنیس بازی میکردن؟ ابدا که 200 سال که پیش هم نه نبوده، نه، که فرگشت بیاد و یک انتخاب طبیعی رو سر و سامان بده.
انتخاب طبیعی اونهایی که تنیس باز هستن در برابر اونهایی که نیستن. یا نگاه کنید به بازی بسکتبال. آیا گذشتگان ما یا پیش از ساپینس ها، گذشتگان پیش از ساپینس ما، آیا اونها بسکتبال بازی میکردن؟ ابدا. که فرگشت بیاد و انتخاب طبیعی بیاد و بخت بیاد و اینها رو انتخاب کنه، اینها باقی بمونن، اینها قدرت سازگاری دارن چون سنتر خوبی هستن در بسکتبال. یا نگاه کنید، گفتم سنتر، آقای شکیل اونی رو نگاه کنید، حدود 7 فوت قدش هست، به قدری بزرگم هست، بسیارم بد شوت میزنه، اصلا نمیتونه شوت بزنه، زیر 50% شوت میزنه حتی در خط پنالتی. اما چون قوانین رو عوض کردن، این در منطقه پینت زون، اون زیر حلقه، میتونست خودش رو قرار بده، بازی رو آسونتر کنه برای پوینت گارد و برای شوتینگ گارد ها و ریباند های خوبی هم داشته باشه. حالا فرض کنید که این منطقه پینت زون و این قوانین به این شکلی که امروز هستن نبود. آقای شک میتونست ژیمناستیک بازی کنه با اون قد و قواره، میتونست قهرمان پینگ پونگ بشه، قهرمان دو بشه، قهرمان تنیس بشه، هیچی. و همیشه ما میگفتیم شک یک آدم بی استعداد است، اما امروز از او یاد میشه به عنوان یکی از با استعدادترین بازیکنان بسکتبال تاریخ ایالات متحده آمریکا، از او به این عنوان یاد میشه. بنابراین زمانی که شما به ورزش نگاه میکنید دیگه نگید که خوش به سعادت این سیاه پوست ها، اینها ژن ورزش دارن. این جملات خطرناک است افشین گرامی و اون رو شما میشنوید در برخی از رادیوهای لس آنجلس. این سیاه پوستا ژن ورزش دارن، در ورزش خوب هستن. ولی نگاه کنید چطور میدوئن، همه مدال ها رو میگیرن، همه رو میبرن. اینها واقعا برداشت های زائد و خطرناک است. حالا اگر اجازه بدید از اون هم فراتر بریم وارد دنیای سیاست بشیم. جهان سیاست هیچ تفاوت نمیکنه. استعداد یابی در برابر استعداد، یعنی شما بگید این آقا ژنش رو داره این آقا استعدادش رو داره، حالا چه بخواید چه نخواید، نه، بایستی استعداد رو یاب، به خاطر اینکه تک شکل نیست، اون هم یونیفرم نیست، تک ستاره نیست که بتونه در فراگشت و فروگشت حیات مورد هدفگیری یک پروتئین خاص قرار بگیره، مورد هدفگیری یک ژن خاص یا ژن‌های خاصی قرار بگیره. یک مثال برای شما میزنم. یعقوب لیث صفاری، یکی از بزرگترین سیاستمداران ما، یکی از بزرگترین قهرمانان ما و پدر ما، یعنی به همراه فردوسی یکی از پدران ماست. اگر زبان فارسی امروز زنده است، میدونید شما افشین گرامی، قصه یعقوب لیث صفاری، ببینید هیچ کسی نبوده اما آستین‌ها رو بالا میزنه و شروع میکنه به سربازگیری. در حدود 20 و چند سالش بوده، همین یک جوان 20 و چند ساله، و میره به این سوی و آن سوی ایرانی که تحت سلطه خلیفه است، خلیفه مسلمی با اون قدرتش. حتی به طبرستان میره. حالا زاده کجاست؟ سیستان و بلوچستان. اینجا واقعا یادی کنم از بلوچ های خودمون که من همیشه گفتم همه ما به راستی بلوچ هستیم و یکی از پدران ما یعقوب لیث صفاری است. این آدم چاپلوس نیست، راز پیروزیش در این هم هست، چاپلوس نیست و اهل تملق هم نیست. یعنی زمانی که مداحا شروع میکنن از او ستایش کردن، سخن اونها رو قطع میکنه، میگه اول چرا به زبان عربی من رو ستایش میکنید؟ چرا به زبان عربی؟ زبان عربی زبان سرزمین ایران بود، کسی جرئت نمی‌کرده زبان فارسی رو صحبت بکنه، زبان ایرانیان رو. و بعد چرا اینقدر چاپلوسی میکنید و مداحی که شما فلانید و شما بیساری؟ و بعد برای خلیفه یک پیام میده. به خلیفه میگه که این دین شما خوب هست، این دین و مذهب شما، اما به درد ما نمیخوره، به درد این سرزمین نمیخوره. و یادی میکنه از تاریخ ایران. اینجاست که فوق‌العاده است. یادی میکنه از تاریخ ایران و میگه لطفاً برگردید خونه خودتون، اونجایی که آمدید. یعقوب لیث صفاری. یا شما نگاه کنید به کوروش بزرگ. بله. ببینید از کوروش زیاد صحبت شده.
اما شاید نکته‌ای که به اون توجه نشده این هست که اگر شما تصورش رو بکنید که یک آدمی یک گروهی رو، سربازان رو هدایت میکنه، اما این هدایت نیازمند به این هست که شما به اونها برسید. یعنی اینها نیازمند به پوشاک هستن، نیازمند به غذا هستن، اون سفرهایی که انجام میگرفته یک سیستم در کار بوده. آدمی که توانایی مدیریت داره و میتونه خودش رو با این مشخصات مؤثر بکنه. یعنی میخوام به شما بگم که یعقوب علیه شباهتی به کوروش نداره، اما هر دو پیروز هستن. هر دو از بزرگترین سیاستمداران ما هستن. هر دو از بزرگترین متفکرین ما هستن. بنابراین شما فکر نکنید که یک شکل و فرم خاصی داره این سیاست. نه، اون هم مانند ورزش هست. شما باید که ارزیابی بکنید و آدم‌های مناسب رو پیدا بکنید تا اون شرایط رو برای اونها فراهم کنید. حالا از این فصل هم بیایم بیرون، بریم به سراغ علم، جهان علم. چرا راه دور بریم؟ در سرزمین خودمون باقی بمونیم که به راستی مهد علم و دانش بوده، تولید کننده علم بوده ایران ما، برخلاف امروز ما مصرف کننده ابزار علمی هستیم. نگاه کنید به زکریای رازی، بالای 1000 سال پیش دیستیلاسیون رو ایجاد میکنه. یعنی تقدیر برگردان اون هست و مدیر بزرگترین بیمارستان جهان میشه و در این بیمارستان بخش کودکان رو ایجاد میکنه، بخش بیماران روانی رو ایجاد میکنه، بخش بزرگسالان رو. میگه بزرگسالان و خردسالان نمیتونن در یک جا باشن. و شاید این هم برای شما جالب باشه، در گوشت رو، افشین گرامی، گوشت رو در مناطق مختلفی میگذاره و ببینه کجا زودتر عفونت پیدا میکنه، کجا دیرتر. در اونجایی که دیرتر هست شروع میکنه به اون بخشای تازه رو ایجاد کردن، پاکتر هست. اصلا فوق‌العاده است این آدم. این رو هم یادآوری کنم، اسید سولفوریک، اسید کلوریدریک، همه از اوست، تنها الکل نیست که به ما یاد دادن که نه، فقط الکل هست چون چیزا دیگه یادمون بره و باش مست کنیم. یعنی فکر کنیم شراب رو پیدا کرد یا تکیلا و ودکا رو. باور کنید به خاطر همین است که هیچگاه ما رو با زکریا رازی آشنا نکردن، هیچگاه ما رو با او آشنا نکردن، همونطور که ما رو با عمر خیام آشنا نکردن، تا ما فقط با رباعیات او مست کنیم، ترانه بخونیم. هیچ چیزی ما در مورد ریاضیات و رصدخانه او نمیدونستیم. اما نگاه کنید، زکریای رازی مانند عمر خیام خودش این استعدادها را یافته میشن در اون رشته‌های خاص. در زمان عمر خیام پادشاه یک آدم فرهیخته است و بودجه‌ای رو در اختیار عمر خیام قرار میده تا اون رصدخانه سرشناس خودش رو سر و سامون بده. و عمر خیام فارغ التحصیل خانه نیست، فارغ التحصیل دانشگاه است. ایران ما پر دانشگاه بوده و او هم یکی از فارغ التحصیلان این دانشگاه است و استعداد خودش رو متبلور میکنه در ریاضیات و در ستاره شناسی و در نجوم. اینه که واقعا پیام من از بحث امروزمون این هست که از ژن‌ها صحبت میکنیم، از بیولوژی. شما فکر نکنید که ما یک ژن خاصی داریم برای سیاست، ما یک ژن خاصی داریم برای ورزشکار شدن، ما یک ژن خاصی داریم برای عالم و دانشمند شدن. نه، دانش هم به قدری وسیع شده، به قدری رشته‌های متفاوت داره که در ایران فردا ما باید سعی کنیم که ببینیم خردسالان ما، کودکان ما، نوجوانان ما در چه قسمتی میتونن خودشون رو درخشان کنن. بنابراین روی سخنم به نوجوانان ایران هست. همه شما درخشان هستید، باور کنید. این رو نمیگم که خوشحال بشید. همه شما ستاره هستید، همه شما خورشید هستید، همه شما قهرمان هستید. نگاه کنید به یک ورزشکار دیگه، اسکار دولا هویا. ببینید افشین گرامی، قهرمان جهان هست، همه رو شکست داد در رشته پروزن. یعنی مثل پر وزن شما. حالا شما فرض کنید که این رشته پروزن نبود. یعنی زمانی که مجزنی رو شروع کردن به سر و سامان دادن، میگفتن که نه آقا، هر کی که محکم مشت بزنه و هیکلش اصلا گنده تر هست و مجزن هست، قهرمان هست. اما شما میبینید که ما امروز یک آدمی رو داریم که همون شهرت
مایک تایسون رو داره، همون شهرت محمد علی و جو فریزر رو داره. اما قد و قوارش رو نگاه کنید، قد و قوارش رو نگاه کنید، کوتاست و لاغر هست، پرواز هست. در رشته پرواز قهرمان میشه. امیدوارم پیام من مشخص باشه که برای نوجوانان ایران، همه شما توانا هستید، همه شما توانا هستید. توانایی های ما ژنتیک نیستن، توانایی های ما پاسخی هستن به محیط بیرون. شما نگاه کنید، اگر آقای دنیس رادمن اون ماهیچه های خانم سیمون بایلز رو داشت، نمیتونست همون واکنش ها رو از خودش نشون بده. شما نگاه کنید آقای جان مکن رو، لاغر، بدون هیچ ماهیچه و هیچ بایسپسی، که اگر اون ماهیچه های اسکار دولاهو یارو داشت، اون سرویس ها رو نمیزد. اون سرویس ها به خاطر تایمینگش بود. تایمینگ یعنی اون زمان، اون تایمینگی که اون توپ در حالی که اون پرتاب میکرد، در حال چرخش بود، با اون راکت برخورد میکرد و زمین که میخورد مهار کردنش مشکل بود برای حریف. توش پر تایمینگ بود، هیچ ارتباطی و تکنیک بود. بله، یعنی میخوام بگم که اون بدن به درد این کار میخورد و پس از سرو زدن حرکت میکرد به سوی جلو، تهاجمی بازی میکرد. سوالی که هست اینه که یعنی در حقیقت همه ما استعدادهای متفاوتی داریم، هممون. یعنی ممکنه که مثلا همین قهرمان فرمول وان بتونه بره ژیمناستیکار خوبی هم بشه، بتونه بره تنیسور خوبی هم بشه. فقط برمیگرده اینجا به این که چجوری متبلور شده استعدادش. یعنی اون نکته به نظر من تو تبلور استعداده. این تبلور استعداد چجوری به وجود میاد؟ محیط مناسب، دولت مردان مناسب، مدیریت مناسب و اراده فردی و خودباوری که من هم کسی هستم. این پیام من به نوجوانان که من هم کسی هستم. بگردید و خودتون رو متبلور کنید. اما پیام من برای دولت مردان خودمون در ایران فردا که ما بایستی محیط رو فراهم کنیم و باور کنید که ما جای برای افسردگی نخواهیم گذاشت. کسی قرار نیست افسرده بشه. همه شما توانا هستید، اما نباید که فکر کنیم که توانایی یعنی اینکه بسکتبال بازی کردن شما استعداد ورزش دارید. نه، بگردید ببینید کجا میتونید خودتون رو پیدا کنید. شما نگاه کنید به این دختر خانم هایی که در المپیک در تیر و کمان قهرمان شدن. به تیر و کمان، چشمان اونها، اون دستان و انگشتان اونها نه ربطی به بازوان اونها داشت، نه خوب سری لازم بود بدوئن، نه لازم بود شناگر باشن، قواس باشن، نه. اما اون رشته رو پیدا کرده بودن. یک محیط مناسب این تنوع و این دگرگونی رو ایجاد میکنه. یعنی پیام واقعا پرگشت چی بوده برای ما در طول میلیون ها سال؟ بایو دایورسیتی یا دایورسیتی، گوناگونی. زیبایی حیات و دوام حیات در گروی دگرگونی است، تنوع هست و این تنوع در جوامع هم باستی حضور داشته باشه. به خاطر همین هم هست که حتی سرزمین های متفاوت نباید که شبیه به هم باشن. شما زمانی که در ایران هستید در ایران هستید، زمانی که به مصر میرید در مصر هستید. با قرار نیست شبیه به هم بشین. چقدر زشت خواهد شد اگر دنیای ما، دنیای فردای ما دنیای شباهت ها باشه. نه، دنیای ما دنیای گوناگونی است. دنیای گوناگونی است، دنیای رنگین کمان هست. شما بایستی بگردید و رنگ خودتون رو پیدا کنید و دولت مردان ما اون محیط مناسب رو در همه چیز، در سیاست هم همینطور هست. همین گفتید سیاست، میخواستم ببخشید حرفتون رو قطع کردم. یه مثلا من اینجا میبینم در بین نیروهای سیاسیمون، فرض کنیم مثلا یه شخصی هستش که زیادن، نمونه‌هاش زیاده، من چون من خیلی سر و کار دارم با اینجور آدما. مثلا این شخص یکی از اعضای نزدیک خانواده‌اش رو اعدام کردن، کشته شده، در راه مبارزات و اینا کشته شده و این آدم خودش رو دیگه سیاسی میدونه چون یکی از اعضای خانواده‌اش کشته شده. یا اینکه مثلا حالا یه عشقی داره به ایران و داره برنامه رو مثلا نگاه میکنه و از روی این اخبار یه نگرش سیاسی پیدا میکنه. ببینید سیاست رو شما برای اینکه بتونید متوجهش بشین و استعداد خودتون رو توش متبلور کنیم، به نظر من شما باید بریم به سراغ تاریخ. یعنی اشاره خوبی کردیم به یعقوب لیث صفاری هم که گفتین،
گفت ما مثلا گذشتهمون چیز دیگه ای بود، یعنی رفته بوده تاریخ خونده بوده یا بهش بله. درس داده بودن. برای همین سیاست الفباش با تاریخه. شما اگر دارین وقت میذارین در سیاست و میخواین فعالیت سیاسی بکنین، باید برین، اصلا وظیفه دارین برین تاریخ رو بخونین، از منابع مختلف بخونین، برای اینکه یاد بگیریم، بفهمیم که آقا این الگوهای سیاسی چجوری انجام میشه، چجوری این به هر حال این کنترل قدرت که همون سیاست بشه چجوری داره انجام میشه. من فکر میکنم که این تبلور استعداد خیلی مسئله مهمی است. همه آدما به نظر من میتونن استعدادهای متفاوتی داشته باشن، ولی باید همت کنن، باید اراده کنن، باید زحمت بکشن، باید خودشون تلاش بکنن که این استعدادشون متبلور بشه. درسته محیط هم باید آماده باشه، یعنی محیط ایدئال در حقیقت در دست همون دولت مردان هست که بتونن این محیط رو آماده بکنن، ولی اگرم محیط آماده نیست بازم باید اون آدم برن بگردن و پیدا کنن وقتی که علاقه دارن به یه چیزی. یعنی این تلاش و اراده فردی خیلی به نظر من مهم هست. میشنم سوالات شما رو. بله دقیقا همینطور است. ولی جالب اینجاست که در مورد سیاست اتفاقا محیط بد محیط مناسب هست، چون اینها میبینن که محیط بد هست، پس من بایستی برم که تاریخ رو بخونم، من بایستی برم و خودم رو توانا کنم تا بتونم دست هم میهنانم رو بگیرم. این کاری بود که کوروش کرد، این کاری بود که یعقوب لیث صفاری کرد، و به خاطر همینم هست که دشمنان ایران دشمنان تاریخ ایران هستن. یعنی هیچگاه ما رو با تاریخ ایران آشنا نکردن و میخوام که هم میهنان ما روی آدم‌های ناتوان سرمایه گذاری های سیاسی نکنید. بگذارید اونها هم مثل اسکار دولا هویا خودشون رو نشون بدن. بگذارید اونها هم مانند سیمون بایلز خودشون رو ثابت کنن، خودشون رو نشون بدن. بگذارید اونها هم مانند آلن پروست خودشون رو ثابت کنن، خودشون رو نشون بدن که نه، من توانایی رو دارم که با این سرعت زیاد فرمولوان حرکت کنم، چرخ بزنم و قهرمان بشم. من این توانایی رو دارم، پس روی من حساب کنید. یا سیمون بایلز، من این توانایی رو دارم که روی اون خرک یا روی این بارفیکس یا روی اون زمین تشک این حرکات فوق‌العاده رو با اون موزیک‌های زیبا، با اون رقص زیبا، با اون لطافت و ظرافت اجرا کنم. پس به من اطمینان کنید، روی توانایی‌های من حساب کنید، روی من سرمایه گذاری کنید. یا زکریای رازی، روی من حساب کنید، بیماران خودتون رو به من بسپارید، خردسالان خودتون رو روی من حساب کنید، خودش رو ثابت کرد. یا عمر خیام زمانی که تقویمش رو داد گفت روی من حساب کنید، روی این تقویم حساب کنید. هر 85,000 سال نیازمند به تصحیح شدن داره، هنوز هم علمی ترین تاریخ تقویم جهان هست. و در سیاست هم همینطور هست. روی من حساب کنید به این دلایل، به این دلایل من با ثبات هستم، من با تاریخ ایران آشنا هستم، من شجاع هستم و ما نمونه های بالایی داریم. من دو تا اونها رو اشاره کردیم به توانایی و ناتوانی. این توانایی و ناتوانی رو بعد در حقیقت ارزیابی باید بشه دیگه. بعد شما بتونین ارزیابی بکنین، ببینین که آقا این فرد یا هر کسی، چه ورزشکار، چه سیاستمدار، چه دانشمندش، گذشتهش چیکار کرده، خب این چطور این مسیر رو طی کرده، چقدر موفق بوده، چقدر ناموفق بوده. بر اون مبنا باید بشه ارزیابی کرد که خیلی خب بگیم حالا این آدم توانا هست یا ناتوان هست. این هم خواستم اضافه بکنم راجع به زکریای رازی که گفتید. من یه موضوعی رو خیلی سال پیش خونده بودم که اصلا این واژه شیمی یا کمیکال در حقیقت از همون کیمیا اومده، که زکریا در حقیقت کتاباشو به نام کیمیاگری بوده و از همون یعنی برگرفته است از نوشته های زکریای رازی که از کمیکال. می‌خواستم شما مثلا مطلبی دیده بودین در این زمینه؟ دقیقاً. و زکریای رازی به قدری شهرت داشته که حتی در مصر زمانی که از اون میشنیدن سر و صدایی به پا میشده. دنیا با او آشنا بوده و بارها گفتم در برنامه‌های خودم که به همراه عمر خیام از پدران رنسانس در اروپا هستند، گرچه در سده‌های میانی زندگی می‌کردند. جرقه‌های رنسانس در قرون وسطا زده شد و دو تا از این جرقه‌ها رو عمر خیام زد و زکریای رازی. بله بسیار عالی. پس خواهش می‌کنم فقط برای اینکه بحثو ببندیم، پس همه ما دارای استعدادهای متفاوت هستیم. بله، یعنی هر کسی میتونه هم ورزشکار خوبی بشه، حالا در زمینه‌های مختلف، هر کسی در یه زمینه‌ای ممکنه،
یا دقیقاً. میتونه سیاستمدار خوبی باشه، یا میتونه راننده، هر استعداد هست در آدما، فقط باید اینو متبلور کرد. برای همین این دقیقاً. برمیگرده به همون خودباوری و اراده که ما چقدر انرژی بذاریم، چقدر همت داشته باشیم که بریم این کار رو انجام بدیم. دقیقاً. همه شما توانا هستید، همه شما با استعداد هستید. ممنون هستم از شما سپاسگزارم. افشین گرامی. ممنون هستم. تا تا بدید برنامه دار. بعد. بدرود.